این کتاب فردا صبح میخوان ببرن. گفت خوبه من از روی این کتاب بردارم بنویسم. تون علامه علی مشغول نوشتن شد. گفت 4 ساعت هی نوشتم. یه وقت دیدم دستم خسته شد، چشمم زیاد خسته شد. یه مقدار قهوه درست کردم خواب از سرم بپرم. میگه یه وقت دیدم از پله‌های خونم یه عربی اومد بالا. من با خودم گفتم ببین امشب که اینقدر وقتم کمه برام مهمون اومده، منم عرب و مهمون نواز. گفت یه وقت دیدم این عربه به من گفت علامه علی چی مینویسی؟ گفتم یه کتابیه دارم از روش مینویسم. صدا زد علامه علی مثل که دستات خسته شده، چشمات میسوزه، حق داری خوابت میاد، بده من کمکت بنویسم. گفتم آجان این کتابی که مینویسم باید از نظر جمله بندی و برنامه مرتب باشم. گفت یه خط بده برات بنویسم ببین بلدم یا نه. یه خط نوشت دیدم چقدر زیبا نوشت و چقدر به جا نوشت. گفت این خطی که نوشتم بهترم میتونم بنویسم. یه وقت دیدم زیرش یه خطی نوشت بهتر از اون خط. گفت با در این 2 تا خطی که نوشتم بهترم میتونم بنویسم. یه وقت دیدم یه خط نوشت بهتر از اون 2 خط. گفت علامه علی بگی بخواب. من گرفتم خوابیدم. ای خاک کف پات توتیای چشمم. ای قربونت بشم آقا جان، هر که به تو خدمت کنه کمکش میکنی، هر که بنا تو قدم برداره سر بهش میزنی. یه وقت بیدار شدم دیدم عربم نیست. 2 تا ناراحتی، اول مهمون نوازی نکردم و این عرب رفت. ثانیاً مهمتر از این کتابم کاشکی من نخوابیده بودم حتما این عرب یه صفحه نوشت و رفت. آمدن سر کتاب 10 صفحه زدم دیدم نوشته، 50 صفحه زدم دیدم نوشته، 100 صفحه زدم دیدم نوشته، همه دفتر و ورق زدم دیدم همشو نوشته. خط آخر دفتر و با خط آخر کتاب تطبیق کردم دیدم همه کتابو نوشته. دیدم اون صفحه آخر کتاب پایین صفحه یه امضای کوچولو کرده. برداشتم نگاه کردم دیدم نوشته حجت ابن الحسن. به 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 به. ای قربون تو امام زمان بشم من. یا ابن